هلو، چطورین بچه‌ها؟ تو این ویدیو میخوام آموزش ساخت یه راپله مخفی رو بهتون بدم، یعنی فقط ببینین و منو دعا کنین. تا آخر ویدیو با من همراه باشید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک و ساب یادتون نره و بریم سراغ آموزش. کل وسایلی که نیاز داریم اینا هستن: ردستون، بوک اند کویل، ردستون کامپریتور، لکترن، استیکی پیستون، بلاک و پله. بلاک هم بستگی داره، میتونید از بلاک‌های دیفالت خود مپ استفاده کنید، میتونید خودتون درست کنید. حالا تو ادامه ویدیو میفهمید. خب اول یه همچین چیزی درست میکنید. من الان میخوام 8 تا استیکی پیستون بذارم، پس باید 8 در 8 باشه. بعد از این گوشه به صورت مورب تا بالا این بلاک‌ها رو میکنین و بلاک پشت سریشو استیکی پیستون میذارید. اینجوری از پشت زیرشون یه بلاک میذاریم که استیکی پیستونا رو بذاریم روش. یه همچین شکلی باید داشته باشه. حالا این بلاک‌های زیر استیکی پیستونا رو باید دو ردیف بیاریم جلو. این ردیف‌های بلاک که سمت بیرونن رو تا بالا ردستون بزنید. حالا باید پشت هر کدوم از استیکی پیستونا رو ردستون کامپریتور بذاریم. حالا اینجا رو 2 تا ردستون میزنیم و میایم این ور. میشه بیشتر هم بزنید ولی واسه راحتی کارتون میگم ادامه ویدیو میگم دلیلش چیه. اینجا یه ردستون کامپریتور بزنید و یه لکترن رو بذارید کنارش. حالا این بلاک‌های موربی که کندیم و دقیقاً باید رو به خودمون پله بذاریم. بدین شکل. خب من اینجا یکم تمیزکاری کردم، حالا بریم سراغ قسمت یه خورده سخت کار. بذاریم براتون توضیح بدم. ببینید این ردستون کامپریتورها با هر دفعه که سیگنال میگیرن ردستون رو قوی تر میکنن. حالا هر چقدر دورتر باشه ردستون یا تعداد استیکی پیستون ها بیشتر باشه، باید صفحه های این کتابتون هم بیشتر باشه. اینجا شما دیگه باید بیاید با صفحات مختلف امتحان کنید. مثلا الان من 8 تا بلاک گذاشتم و اون 2 تا ردستونی که گفتم بیاید اینور رو طبق اینا من الان حساب کردم باید کتابمون 13 تا صفحه داشته باشه که با هر ورقی که از کتاب میزنیم یه دونه از پله ها بیاد جلو. حالا دیگه خودتون باید حساب کنید و اوکیش کنید. اینجا رو چند بار امتحان کنید با صفحات مختلف، حساب کار دستتون میاد. اینجوری از صفحه 2 به بعد شروع میکنه که پله ها رو جلو بیاره و تا صفحه 10 پله ها همه جلو اومدن. حالا صفحاتو که برگردونی باز پله ها میرن سر جاشون. خب اینم از این ویدیو. امیدوارم از آموزش لذت برده باشین. اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید، کانال منو سابسکرایب کنید و ویدیو رو برای دوستاتون بفرستین. تک خونی نکنید، ناموسن چی کاریه. خب تا ویدیو بعدی فعلا خدا نگهدار.